بعضی حرفا، خاطرها و نظرها بلند گفته نمیشن، آروم روایت میشن، کاملا در گوشی خودمونی. اینجا دلکده است، جایی برای گفتن درد دلها، خاطره ها و تجربه ها، برای آدم هایی که توی دلکده نشستن و خیلی با حوصله به حرفای دلی گوش میدن. خستگی دل یا خستگی تن، برطرف کردن کدومشون سخت تره؟ بعضی وقتا براتون پیش اومده که از خواب پا میشین اما هنوز خسته این. نه اون خستگی که با یه فنجون چای یا قهوه برطرف بشه، یه خستگی عمیق‌تر، یه چیزی که انگار توی تنت نیست، توی دلته. من یه مدتیه که دقیقاً همین جوریم، میخوابم، حتی بعضی شبها زودتر از همیشه، ولی صبح که بیدار میشم حس میکنم انگار کل شب رو بار جابجا میکردم. اولش فکر میکردم مال کمخوابی باشه، بعد گفتم شاید از بیکاریه یا به خاطر روزمرگیه، شاید هم علتش اینه که سنم خیلی رفته بالا. ولی ته دلم میدونم ماجرا اینا نیست. یه جور خستگی هست که با خواب درست نمیشه، با تعطیلی هم درست نمیشه، حتی با سفرم کامل از بین نمیره. چند روز پیش خیلی جدی نشستم و از خودم پرسیدم واقعا از چی خستم؟ از بیکاری، از آدما، از تلاش کردنا، یا از تظاهر به خوب بودن؟ آخر بعد از چند روز درگیر بودن با خودم فهمیدم که یه بخش از این خستگی مربوط به اینه که ما خیلی وقتا خسته میشیم از نگه داشتن خودمون، از این که حواسمون باشه ناراحتیمون رو زیاد نشون ندیم، از این که قوی به نظر برسیم، از این که نگیم حوصله ندارم، از این که هی بگیم همه چی خوبه و منم خوبم و چیزیم نیست. انگار بازیگری هستی که متن یه تئاتر کمدی رو دادن دسته و تو با این که اصلا حالت خوب نیست، نه تنها بروی خودت نیاری که حالت خوب نیست و نه تنها تظاهر کنی که سرحال و شادی، بلکه جوری این شادی رو نشون بدی که باعث شادی و خندیدن بیننده‌های تئاتر هم بشی. یه علت دیگه هم برای خستگی هست و اون هم خستگی از دیدن رفتار کساییه که تصمیم ندارن یک کم بیشتر به اثرات منفی رفتاراشون روی بقیه فکر کنن و یک کمی در رفتارشون تجدید نظر کنن و تو مجبور هستی برای کمتر شدن تنش سکوت رو تحمل کنی و تا حد امکان کوتاه بیایی. اما یه نوع خستگی است که دوای اون سکوت و تحمل هم نیست، چون خستگی از یه حسی میاد که شاید بشه اسمش رو گذاشت حس مقبول شدن. در این حالت حس میکنی توی معامله یا یه ارتباط کامل سرت کلاه رفته، چون میبینی یه عمر دویدی، زحمت کشیدی و به هر دری زدی که زندگی سر و شکل بگیره، از صبح تا شب دنبال این بودی که در حد توانت، حتی گاهی بیشتر از توان طاقت تلاش کنی که بتونی توی زندگی خودت و همراهات یه اثر مثبت بذاری. اما بعد از سالها توی بگو مگوی ساده، توی بحث معمولی، یکی برمیگرده بهت میگه تو هیچ وقت به هیچ دردی نمیخوردی، الان هم نمیخوری و نبودنت بهتر از بودنت. اون لحظه است که یه دفعه حس میکنی یه کلاه گشاد گذاشتن سرت، اونقدر گشاد که تا روی شونه‌هات افتاده و داره خفت میکنه. اینجاست که نه فقط دلت میشکنه، نه فقط ناراحت میشی، بلکه یه جورای خودتو گم میکنی، چون این حرف فقط کارتو زیر سوال نبرده، ماهیت وجودیت، حضورت و شخصیتت رو زده. و این خستگی هم
از جنس خستگی تن نیست، حتی از جنس اون دو نوع خستگی که گفتم هم نیست. این خستگی از له شدن عزت نفسته، واسه همین سنگین تر از بقیه خستگی هاست که کاملا میشینه ته دلت و سنگینت میکنه. اینها هیچ کدومشون به تنت فشار نمیاره، ولی به دلت چرا. بنابراین بعضی وقتا خستگی از حرف نزدنه، از نگفتن اون چیزی که باید میگفتی، از قورت دادن یه دلخوری و از عقب انداختن یه تصمیم که شاید مدتها قبل باید میگرفتی و نگرفتی. جالبه نه؟ ما فکر میکنیم استراحت یعنی خواب، ولی شاید یه وقتای استراحت یعنی حرف زدن، یعنی اعتراف کردن به این که من خستم، یعنی یه جایی قوی نبودن. شاید این خستگی پیام بدن و دل ماست که میگه یکم با خودت مهربونتر باش. لازم نیست همه چیز رو درست کنی، لازم نیست همیشه جواب ندی، لازم نیست همه رو راضی نگه داری. شاید فقط لازم باشه یه شب قبل از خواب به خودت بگی میدونم خسته ای، حق داری. من هنوز کامل بلد نیستم با این خستگی چی کار کنم، ولی یه چیزو فهمیدم، این که انکارش نکنم. وقتی میپذیری که خسته ای نصف راه رفتی. دوست دارم بدونم شما همین مدل خستگی رو تجربه کردین؟ اون خستگی که با خواب درست نمیشه، با تعطیلی هم نه، با خرید هم نه. اگر بخوای براش اسم بذاری اسمشو چی میذاری؟ خستگی دل؟ خستگی فکر؟ یا شاید خستگی ادامه دادن؟ دلکده جای همین حرف هاست، حرفایی که شاید بلند گفته نشن اما واقعی هم. اگر حالشو داشتی برام بنویس، تو از چه خسته ای؟ چون اینجا دلکده است، جایی برای گپ زدن درباره همه چی و همه جا و حرفای درگوشی و خودمونی، حرفایی که از دل میان و وقتی از دل بیان حتما بر دلم میشینه. دنیاتون روشن، دلتون آروم و لبتون خندون. اگر این دل نوشته به دلتون نشست، دلکده رو دنبال کنید. اینجا قراره با هم آرومتر فکر کنیم و عمیق‌تر حس کنیم. منتظر نظراتون تو کامنت ها هستم. تا دلنوشته های بعد. آقا رضا بیرنگ، دربون دلکده.